سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرای عزیز که در شهر رسی هستی، انشالله خوب و سلامت باشه. در حق مادر ما دعا را فراموش نکنه. انشالله شما مسافره، خداوند دعای شما را قبول میکنه. مادر ما انشالله که همیشه در بالای قرآن و در ذکر بود. قالوا انا لله و انا الیه راجعون. انشالله که امروز جان به حق سپارید، در حقش دعا را فراموش نکنه برادر عزیز. گریه کردم مثل ابرا به تو مادر، شد دل من جای غصه ها به تو مادر. رسول خدا گفت بیهیش زیر پای توست، برای همیشه قلبم فقط جای توست. بخواب مادر رفته و من تنها ماندم، با غصه ها و غم ها ماندم. گر که تو را آزاردم من، مادر حلالم کن. بعد از تو من بی پناهم، ای که بود تکیه‌گاهم. خیز و بنگر اشک و آهم، مادر حلالم کن. من زاده شدم به عشق مادر، من زاده شدم به عشق مادر. پرورده شدم به عشق مادر. در دامن او شدم چنین نور، در دامن او شدم چنین نور. پیوسته شدم به عشق مادر. بوی تن او بهار هر فصل، بیش گفته شدم به عشق مادر. تعلیم نمودیم و بیاموز، وارسته شدم به عشق مادر. از رنج زمان عبور دادی، نخسته شدم به عشق مادر. آموخت مرا صبور باشم، دل بسته شدم به عشق مادر. هر ملک به زیر پای مادر، گل دسته شدم به عشق مادر. چون داد مرا ز شیره جان، لب بسته شدم به عشق مادر. در ساحل قلبی بیکرانش وابسته شدم به عشق مادر. من زاده شدم به عشق مادر، پرورده شدم به عشق مادر.